سلام به شما همراهان عزیز و دوست داشتنی. امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون آروم و لبتون خندون و مسیر زندگیتون پر از اتفاقهای قشنگ و امید بخش باشه. امروز هم با هم یکی دیگه از غزلهای ناب و الهام بخش حافظ و کنار همدیگه هستیم. غزلی که بوی بهار، امید، گشایش و نوع شدن میده و یادآوری میکنه که حتی بعد از سخت‌ترین روزها نسیم تغییر میتونه زندگی رو از نوع شکوفا کنه. از خدا میخوام اگر این روزها در انتظار خبری، فرصتی، گشایشی یا آرامش هستی، خداوند بهترین زمان و زیباترین شکلش رو نصیبت کنه، به گونه‌ای که وقتی به گذشته نگاه میکنی از صبر و اعتمادت به مسیر زندگی خوشحال باشی. من سکوت میکنم تا بتونی تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظارش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل 240 از حافظ شیرازی که میگه: ابر آذاری برآمد، باد نوروزی وزید، وجه می میخواهم و مطرب که میگوید رسید. شاهدان در جلوه و من شرمسار کیسه ام، بار عشق و مفلسی صعب است میباید کشید. قطع جود از آبروی خود نمی باید فروخت، باده و گل از بهای خرقه می باید خرید. گویا خواهد گشود از دولتم کاری که دوش، من همی کردم دعا و صبح صادق می دمید. با لبی و 100,000 خنده آمد گل به باغ، از کریمی گویا در گوشه‌ای بویی شنید. دامنی گر چاک شد در عالم رندی چه باک، جامعی در نیکنامی نیز می باید درید. این لطایف که از لب لعل تو من گفتم که گفت، وین تطاول که از سر زلف تو من دیدم که دید. عدل سلطان گر نپرسد حال مظلومان عشق، گوشه گیران را ز آسایش طمع باید برید. تیر عاشق کش ندانم بر دل حافظ که زد، اینقدر دانم که از شعر ترش خون می چکید. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر بیت به بیت این غزل و بعدش هم پیام و فال این غزل برای امروز من و تو. توی بیت اوله که میگه ابر آذاری برآمد، باد نوروزی وزید، وجه میخواهم و مطرب که میگوید رسید. ابرهای بهاری توی آسمون پدیدار شدن و باد نوروزی وزید. حافظ میگه حالا زمان شادی و نوشیدنه و مشتاق شراب و نوای موسیقی. این بیت پیام آغاز یک فصل تازه و ورود فرصت‌های جدید رو داره. شاهدان در جلوه و من شرمسار کیسه ام، بار عشق و مفلسی صعب است میباید کشید. میگه زیبارویان در اوج جلوه‌گری هستن، اما من از تنگ دستی خودم شرمسارم. حافظ میگه هم عاشق بودن و هم نداشتن امکانات بار سنگینیه که باید تحمل کنم. این بیت درباره صبر در دوران دشوار زندگیه. قطع جود است و آبروی خود نمی باید فروخت، باده و گل از بهای خرقه‌ای می باید خرید. تو روزگاری که بخشش و بزرگواری کم شده، نباید عزت و آبرو رو برای منافع زودگذر فروخت. انسان باید ارزش‌های خودش رو حفظ کنه، حتی اگر مجبور بشه از چیزهای دیگه‌ای که دوستش داره بگذره. گویا خواهد گشود از دولتم کاری که دوش، من همی کردم دعا و صبح صادق میدمید. حافظ احساس میکنه گره‌ای از کارش قرار باز بشه، چون شب گذشته در حال دعا و نیایش بوده و سپید دم امید در حال طلوع بوده براش. این بیت نشونه استجابت دعا و نزدیک شدن گشایشه.
با لبی و 100,000 خنده آمد گل به باغ، از کریمی گویا در گوشه‌ای بویی شنید. گل با 1000 لبخند به باغ اومده، انگار خبر لطف و بخشش بزرگی رو شنیده. حافظ ورود نعمت و شادی رو به شکوفایی گل تشبیه میکنه. دامنی گر چاک شد در عالم رندی چه باک، جامعی در نیکنامی نیز می باید درید. اگه توی راه عشق و آزادگی آبرو یا ظاهر انسان آسیب ببینه، جای نگرانی نیست. گاهی برای رسیدن به حقیقت باید از قضاوت دیگران عبور کرد. این لطایف که از لب لعل تو من گفتم که گفت، وین تطاول که از سر زلف تو من دیدم که دید. حافظ از معشوق و دلبرش میپرسه که این زیبایی و رازهای شگفت‌آور جز من چه کسی دیگه ای دیده و چه کسی شنیده. اشاره به درک عمیق عاشق از حقیقت و زیبایی داره. عدل سلطان گر نپرسد حال مظلومان عشق، گوش گیران را ز آسایش طمع باید برید. اگر صاحبان قدرت به درد عاشقان و دلسوختگان نرسن و توجه نکنن، اونا نباید انتظار آرامش رو داشته باشن. با این بیت داره نقدی به بی‌توجهی انسان ها میکنه. تیر عاشق کشم ندانم بر دل حافظ که زد، اینقدر دانم که از شعر ترش خون میچکید. حافظ نمیدونه چه کسی چنین زخمی رو به دلش زده، اما خوب میدونه که سوز و درد عشق توی اشعارش آشکاره. این بیت اوج احساس و صداقت حافظ رو داره نشون میده. بریم سراغ پیام این غزل. حافظ تو این غزل داره به ما یادآوری میکنه که فصلهای سخت زندگی همیشگی نیست. همونطوری که باد نوروزی بعد از زمستون میاد، توی زندگی انسان هم بعد از روزهای دشوار، بعد از سختی‌ها و مصائبی که تحمل میکنیم، فرصتهای تازه و اتفاقهای امیدبخش از راه میرسن. مهم اینه که توی روزهای انتظار امید و از دست ندیم. پیام دیگه غزل حفظ عزت و نفس و شخصیت. حافظ تأکید میکنه که حتی توی روزگار کمبود و سختی نباید ارزش‌ها و آبروی خودمون رو فدای منفعت‌های کوتاه مدت کنیم. موفقیت واقعی زمانی ارزشمنده که همراه با حفظ شخصیت و اصالت باشه. این غزل درباره قدرت دعا و صبر و اعتماد به زمانبندی زندگی. خیلی از گشایش‌ها درست زمانی اتفاق میفته که انسان تصور میکنه همه راه‌ها بسته شده. حافظ به ما میگه که امید رو زنده نگه داریم و به اومدن بهار زندگی ایمان داشته باشیم. و اگر نیتی داشتی که میخوای فالشو بشنوی، حافظ نوید روزهای روشن رو بهت میده. نشونه های گشایش توی مسیرت داره دیده میشه و نتیجه صبر و تلاش شما به تدریج آشکار میشه. اگه این روزها درگیر نگرانی، انتظار یا بلا تکلیفی هستی، این فال توصیه میکنه که امید خودتو حفظ کن و عجله نداشته باش. خبری خوش، فرصتی تازه یا باز شدن گره‌ای قدیمی میتونه آینده‌ای نچندان دور رو در دل شما شاد کنه. همچنین حافظ سفارش میکنه که تو هر شرایطی عزت و نفس و ارزش‌های خودتو حفظ کن، چون اون چه که برای شما مقدر شده بدون نیاز به از دست دادن شخصیتت به دست میرسه. و در پایان، اگر این تعبیر و این تفسیر همسو بود با فرکانس امروز زندگیت، اینو بدون که قرار گشایشی برات رخ بده که ممکنه مسیری جدید برات شروع به روشن شدن بشه. مسیری برات قراره باز بشه که یک روزی به خودت میای و متعجب میشی از تغییری که به وجود اومده که حتی فکرشو نمی کردی. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی.
پوینده باشی و پایدار.